حرفم حقه، من دارم بهشون میگم آقا من چه کسی من بارها باختم تو کشور، آقا مهدی باخته، بابک باخته، بحث در اینه که وقتی خوبی باید بدم. تبریز سوم شدم همینجور رافتم اومدم پایین دیگه، ده بار چهارم پنجم ششم شده سر شده اومده تا دلتون خوبی بخن. وقتی خوبی من باس مدال نیومده دادم، اومده دادم مسابقه دادم. برادر ارزشمند رو میبینیم، ما واقعا عادت داشتیم هر سه برادر با مدال طلا بیان، حقشون هم هست و زحماتشون بی نظیر بوده و خدماتی که کردن در شناسوندن بدنسازی ایران به دنیا. وقتی سه تا برادر بیان سه تاشون بهترین مدال ها رو بگیرن، یکیشون اوورال بشه، نشون از ژنتیک خانوادگیشونه که واقعا مثل خودشون ارزشمنده. خیلی ناراحت بودی رو استیج. ببینید حرفم حقه، من دارم بهشون میگم آقا من چه کسری داشتم، بدنم کات نداشت، سایز نداشت، نمیدونم بالانس نبود، پاهم ده بالا پایینم نمیخوام. علی آقا، آقای نعمتی رفتم اونجا گفت من همه این بچه‌ها رو دوست دارم، ولی معلوم بود خیلی برای شما ناراحت شده. ببینید اصلا من جا خوردم، جا خوردم واقعا. وقتی فیبر باسن میبینی، چهار سر کات میبینی، نمیدونم شیپ بدن میبینی، سیمتری رو چی میخوان دیگه اینا، وقتی تناسب رو میبینی، بالا پایین میبینی، با هم میخونه، خب دیگه بعد وقتی چی بگم کننده بیارم برام. تو برایش که دلیلی خاصی هیچ، فقط همه خوبینه باری که الله. کاش که 6 تا مدال میده، کاش که 6 تا طلا بو میدادیم بهش 6 نفر. همین دیگه، فقط میگه اختلاف میلیمتری باشه. که کار اشتباهیه که این استاد نعمتی اعلام کن، کار اشتباهی که نمیذارن بچه‌ها روی اس اچ اعتراضشون رو بگن، حرفشون رو بزنن. والا بحث سر اعتراض نیست، بحث ما میدونم چون حرف تو فنیه. پنجم شدم، اینقدر من چهارم پنجم شدم اینجوری وایسادم من هم من خب زورم میگیره وقتی آقا آدم دهن این برادرها تو فجره امارات مصموم شدن، یعنی با یه حال خیلی سختی اومدن تو واسکشی، واقعا غیرت کردن اونجا مدال گرفتن. نمیدونم، امیدوارم این زحمات فراموش نشه. الان بحث باخت نیست، هم من بارها باختم تو کشور، آقا مهدی باخته، بابک باخته، بحث در اینه که وقتی خوبی باید بدن بهت. وقتی هم باختیم خوب نبودیم تعظیم کردیم اومدیم پایین. آقا ما هرچی، من یه بار تو تبریز سوم شدم همینجور رافتم اومدم پایین دیگه، ده بار چهارم پنجم ششم شده سر شده اومده تا دلتون. خوبی وقتی خوبی، سال پیش هاربین من به یاسر بخرد باختم، عادی وایسادم اومدم پایین، تموم شد. شاید من اگر طلا گرفتم به قول بچه ها که کسایی که بیرون بودن میگفتن رقابتتون سنگین نشده، نزدیک نبودی به رقیبات، اگر نمیدادن به اونا نمیدونم. امیدواریم که حالا دوستان پنل داوریمون هم یه ذره خودشون رو جای بچه ها بذارن و امیدواریم که یه صحنه خیلی قشنگم حسین کلاته کار خیلی قشنگی نشون داد، روی استیج بزرگی کرد، همه به افتخارت کل سالن بلند شد. سلامت بشی، من کوچیکم هستم. راجب مسابقه خیلی کوتاه، راجب این مداله. من باز مدال نیومده دادم، اومده دادم مسابقه دادم. واقعا این حرفو نشون داد، یعنی ما کیف کردیم. قربون آقا. اگه تیم ملی انتخابت کنم ممکنه بدی. حالا ببین چه جوری میشه. قربون آقا. صحنه زیبا، صحنه زیبا. صحنه زیبا. صرفاً سوالم از اینا بود، چون واقعاً خواستم ببینم کسری اون چی بوده. سلامت باشین. نه بابا اصلا ناراحت نشین. زنده باشین، زنده باشین. حسین آقا صحبتی ای داری؟ اعتبار که شما حرفه‌ای‌ها خیلی واقعاً تو این استیج کیف میکنه آدم میبینه. خب من 6 سال پشت در تیم ملی بودم، خیلی جنگیدم. وقتی که رأی دادن دادن دیگه، حالا وایسم اون بالا جواب هم بریزم هر کار کنم فایده نداره دیگه، رأی دادن. پس بهتره که احترام بذارم هم به ورزشکار که مثلا اول شده، هم به داور، حالا کمیته فنی، هر کی هست بهتره احترام بذارم. احترام بذارم، احترام میبینم دیگه. همه حرفا رو زد، واقعا با اخلاقه. کوچیکه شما سلام، زنده باشی، زنده باشی، خسته نباشی، خسته نباشی.